آبجی فروش شمایی؟ قبل اومدن یه خبر میدادی؟ آره فکر کردم بهتره که تو رو سورپرایز کنم. برای همین بیخبر اومدم. سورپرایز. ولی اینجوری یهویی اومدن و سورپرایز نمیگن. خب پس بهش چی میگن؟ حمله. اگه تو فکر میکنی حمله است بهتره فکرتو عوض کنی. چیز دیگه ای نمیشه گفت. بزن، این قدش خیلی خوب بود. شهزاد میدونه که اومدین؟ نه اونم نمیدونه. وقتی بیاد میفهمه دیگه. باشه من برمیگردم. فروخ خانم بیرون نشستم. تو انقدر شعور نداری که بهم زنگ بزنی و بگی؟ خب فروخ خانم نذاشت. ببخشید، گفتی کی نذاشت؟ فروخ خانم. که اینطور. صاحب این خونه کیه؟ چرا ساکتی؟ بگو دیگه. صاحب این خونه کیه؟ شما خانم. کی به شما حقوق میده؟ کی بالا سرتونه و کی مخارجتون رو میده؟ هان چرا چیزی نمیگی؟ مخارجت با منه یا اینکه با فروخ خانومته؟ یه چیزو خیلی با دقت گوش کن. صاحب این خونه منم. اون تو این خونه مهمونه که فروخ خانم گفته بود. نیازی نیست الکی جیغ و داد را بندازی. تو این خونه ما از این جور جیغ و دادا نداریم. یه چیزی رو انگار فراموش کردی. تو این خونه هیچ جهیزیه‌ای برای خودت نیاوردی. من دختر این خونم و اینم خونه منه. برای همین هر کی میتونه بیاد و بره. تعلق منم به این خونه هنوز تموم نشده. متوجه شدی؟ من واسه یه چیز دیگه اینو دعوا میکردم. میگفتم که درست کار کنه. نوری، نیازی به تدارکات و اینجور حرفا نیست. من تو این خونه مهمون نیستم. این آمادگی ها برای مهمون هست. شهزاد بیاد هممون با هم غذا میخوریم. خانم من به آقا خبر دادم که شما اومدی. خیلی خوبه. کار خوبی کردی. حالا شهزاد اومد با هم غذا میخوریم. باشه خانم جان.